شماست دیگه. در یکی از پایگاه‌های ارتش دفاعی اسرائیل هستیم برای بازدید از نمایشگاهی که سخنگوی ارتش تدارک دیده از غنیمت‌های جنگی که ارتش دفاعی اسرائیل از باریکه غزه آورده و شامل جنگ افزارهای ساخت جمهوری اسلامی که در باریکه غزه پیدا شده. اینجا با کمال پینخاسی عزیز هستیم، سخنگوی ارتش دفاعی اسرائیل، به فارسی. درود و عرض ادب خدمت بینندگان گرامی. ما در این غرفه که امروز هستیم اینجا مختص سلاحایی است که جمهوری اسلامی در اختیار سازمان تروریستی حماس قرار داده. سلاحی که به غنیمت گرفته شده عمدتاً کلاً در غزه به دست نیروهای ما رسیده. سلاح‌ها و اسنادی که مربوط به حزب الله و در شمال کشور میشه را در روزهای آینده، هفته‌های آینده به اینجا هم خواهند آورد. یه توضیح کوچیکی در مورد دخالت‌های جمهوری اسلامی و نقش اون در این جنگ اخیر یا چیزی که به قول خودشون طوفان رقصاست من خدمتتون عرض کنم. اینجا توجه کنید، شما تصاویر و اسلایدهای مختلفی می‌بینید. این نکته خیلی جالبه. مراسم رژه 36مین سالگرد تأسیس سازمان تروریستی جهاد اسلامی در غزه هست. تصاویر شخصی که این عکس رو گرفته می‌بینید تصاویر به قول من منحوسی را بلند کرده، داره به همگان نشون میده. خامنه‌ای، قاسمی، پرچم جمهوری اسلامی. نکته جالب اینه که این مراسم 2 روز قبل از آغاز این جنگ، یعنی در 5 اکتبر 2023 میلادی، 2 روز دقیقاً قبل از این آغاز جنگ انجام شد. این موشک شما لطف کنید عکسش خوب بگیرید. موشک بدرسه با اون سامانه‌ای که اون زیرش داره را من بعداً در حیات بیرون خدمتتون نشون میدم. کلاً سالم به غنیمت نیروهای ما همین موشک در اومده. چیزی که من همیشه اینجا توضیح دادم و باز من فکر کنم که مخاطبین شما هم براشون جالب باشه این است که جنگی که ما درگیرش هستیم یه جنگ فقط کلاسیک نیست. سرباز در مقابل سرباز با سلاح‌های مختلف نمی جنگه. جنگ‌های پشت صحنه، جنگ‌های روانی، جنگ‌های نرم، چیزی که اسمشو میذارم، با استفاده از تکنولوژی AI هم هست و تاثیرگذار بر روی مردم میشه گفت ساده دل غربی. ببینید چجوری میخوان تاثیر بذارن که بله در غزه چه خبره. شما میبینید که موضوع اصلی تمام این تصاویر اینجا چیه؟ فقط کودکان. با استفاده از AI اینا میان حقایق تحریف میکنن، اینجور میخوان نشون بدن که در اونجا چه فجایعی داره رخ میده و افرادی هم هستن ساده لوح، ساده دل، اینا قبول میکنن، اینا باور میکنن این تصاویر رو به این صورت. البته تصاویر دیگه هم هست برای ابراز انزجار و نفرتشون از اسرائیل. خامنه‌ای رو ببینید توییتایی که میزنه اصلا به صورت عبری. من فکر کنم در مقابل عبری، در مقابل کاری که ما به زبان فارسی میکنیم اینا هم میخوان نشون بدن که بله ما هم بلدیم و به زبان عبری. این طرف شما تشریف بیارید جناب توبیا. چیز جالبی که میخوام نشونتون بدم سلاحایی است که در اینجا میبینید، سلاحای ساخت جمهوری اسلامی با پول مردم ایران که مفت در اختیار سازمان تروریستی حماس قرار داده شده. یعنی مواد اولیه، ساعت کار، تکنولوژی، کلاً ساخت تمام این اسلحه ها از پول مردم ایران تعیین شده، مفت و مجانی در اختیار اونا قرار داده. کمال جان این آشناس این تفنگ؟ سلاح بله، سلاح سازمانی ارتش ایران که هنوزه در اختیار ارتش جمهوری اسلامی. بله، تفنگ GS میبینید. یکی از اینم توجه کنید، صنایع نظامی ایران. قبلا این سلاحی که اینجاست اینو ما قبلا نشون داده بودیم، دوستانی بودن که تو شبکه‌های اجتماعی نوشته بودن یعنی چی سلاح ما را عهد عتیق شما اومدید نشون میدید.
ولی عهد عتیق نیست قربون تو. اینها سالیانه که در اختیار این سازمان تروریستی قرار داره و این مدل جدیدترشه. یعنی ببینید نوعای قدیمیشو دادن، نوعای جدیدترش هم دادن. سلاح پیشرفته‌تری هم اینجا هست که میتونید ببینید. موشک طوفان هست، ضد سره، موشک رعد که این همون نسخه ایرانی تاو هست. دقیقاً موشک ضد زره تاو که قبل از انقلاب تمام این سلاح مثل جی3 و تاو قبل از انقلاب هم در ایران تولید میشد، ولی این مدلایی که شما اینجا میبینید مال سالهای بعد از جمهوری اسلامی. این چه موشکیه این سبزی که کامل موشک رعد به کپی تولید شده در ایران بهش میگن رعد، ولی نمونه کپی شده از موشک ساگر روسیه که در ایران بیشتر به مالیوتکا معروفه. ساگر لقب سازمان ناتو برای موشک. و این خمپاره‌انداز فاتح چی؟ خمپاره‌انداز فاتح که خمپاره 60 میلیمتری هست. گلوله‌ش هم که اونجا می‌بینید اون بالا. ما به دلیل اینجا نشونتون بدم، به دلیل کوچکی مکان در این غرفه نتونستیم انبوه این سلاحایی که به دست نیروهای ارتش افتاده رو در اینجا به معرض نمایش بذاریم، ولی فقط به نمونه‌ای از اونا بسنده کردیم. تفنگ تک تیرانداز آنتی متریال صیاد. آنتی متریال یعنی چی؟ آنتی متریال ببینید سلاح سنگینیه، 12.7 میلیمتر قطر داره. سلاحی که بر علیه ادوات زرهی یا خودروهای مختلف یا بر علیه بونکرها بعد استفاده بشه. ولی در 7 اکتبر برای کی استفاده شد؟ یا چه در 7 اکتبر شما میتونید فرد حماسی اینجا ببینید با این سلاح وارد شد به مناطق، توجه کنید به اون، بله، وارد شدن به شهرک‌های مرزی. در اینجا راکت‌هایی که در غزه به غنیمت گرفته شده، براق 70 بدر 3. خاطرتون هست که در آغاز این سینک یا این فیلم خدمتتون عرض کردم این همون راکتیه که در مراسم رژه جهاد اسلامی ما در اون تصویر دیدیم. اون موشک قطع موشکی باقی مونده که اونجا میبینید از حمله 14 آپریل، احتمالاً باقی مونده عماده. و این موشکی که دیروز اینجا آورده شد باقی مونده احتمالاً موشک خیبر باشه طبق اندازه و قطر و اطلاعاتی که به دست اومده. و این موتور متعلق به چه موشکی میتونه باشه؟ احتمالاً از همین موشک عماد یا حملات 14 آپریل گرفته شده بود، ولی اون مال هفته پیش. در قسمت بیرونی هم شما خودروها و ادوات سنگینی که استفاده کردن برای آغاز عملیات که ببینید چیزی که اینجا می‌بینید، من همیشه گفتم اینا فقط خودروهای منهدم شده نیست، اینها پولهای سوخته ملت ایرانه که این چنین به هدر رفته. این یکی از همون بولدوزرهاییه که باهاش اون جدار مرزی رو شکافتن و وارد شدن. فیلم معروف سرنوشتش ببینید به کجا رسید آخر. رانندش که مطمئنا دیگه پودر شده، ولی خود این ادوات ببینید چه سرنوشتی دارن. حساب کنید چه هزینه هنگفتی مردم ایران باید پرداخت کنن برای بابت برنامه‌های خرابکارانه و جنگ. و این تویوتا هم ظاهراً یکی از همون تویوتایی که باش وارد اسرائیل شدن. شما مدل مختلف اینجا ببینید. اون جیپ آخر که می‌بینید، اون جیپ 2 روز پیش از مرز لبنان، این جیپ سرمه‌ای، بله، اون مال حزب الله است، سالم و کامل به دست نیروهای ما افتاده. تفنگ 106 میلیمتری روش بوده. اینجا که می‌بینید جیپ غیر نظامیه به طور کل. می‌بینید
یعنی بخوان نشون بدن بله موارد غیر نظامی داره، ولی همین قسمت نشون میده که در استفاده خرابکاران حزب الله بله سکوی نصب تیربار. به غرفه دیگری ما وارد میشیم که سلاح‌های سنگین‌تری شما اینجا می‌بینید. اینها سلاح‌های ساخت کشورهای مختلف هستند، عموماً بلوک شرق که از مناطق مختلف و مطمئناً هم از جمهوری اسلامی در اختیار حماس قرار داده شده. نمونه‌های دیگر مثلا تفنگ‌های سید ما اونجا داریم، تعداد بیشتری از اونها. جنگ افزارهایی که از اونها استفاده شد برای قتل عام مردم بیگناه در شهرک‌های مرزی. بله انواع و اقسام کلاشنیکوف ها، دراگونوف ها ظاهرا من اگه درست تشخیص میدم. بله اینجا تیربارهای سنگینی هم هست، سلاح ضد هوایی حتی اونجا هست. شما میتونید ببینید موشک‌های مختلفی باز اونجا دارید. از این اسپیجینو هم شما لطف کنید یه عکس بگیرید. یک سلاح ضد زره. اگه بتونید فوکوس کنید روی این آرم، دوستان دیگه خودشون قضاوت کنن که جمهوری اسلامی تا چه حد دخیل بوده در طرح و برنامه‌ریزی و آغاز این جنگ. سلاح‌های مخربی که اینجا هست اینا رو میگیم ساخت خودشونه، ولی با چه هدفی؟ اینا رو میچسبوندن به در پناهگاه هایی که مردم بیگناه تو اونجا پناه گرفته بودن، منفجر میکردن در ورودی فولادی را و به محضی که در اونجا باز میشد شروع میکردن به شلیک به طرف مردم و قتل عام اونها. پشتیبانی جمهوری اسلامی از سازمان حماس 3 هدف کلی رو دنبال میکنه. یکی اون فکر و هدف و رویای واهی که اونا فکر میکنن میتونن بهش برسن و اون نابودی اسرائیل. هدف دوم به عقیده من ضربه زدن به ملت مسلمان و سنی فلسطینه، چرا که اینا با ایده‌های شیعه پروری خودشون ما میبینیم که رفتارشون با هموطنان سنی در داخل ایران به چه صورته. پس نتیجتا همونجور که همیشه من گفتم هیچکی برای کسی دیگه به این صورت تره خورد نمیکنه. پس این هم حتما یه هدف فقط برای اهداف منفی و ویرانگرانیشون در این مسئله دنبال میکنن. و از همه مهمتر سومین هدف اون صدور انقلاب اسلامی که از روزهای اول فکرش بودن. چرا اینا میگم؟ شما تشریف بیارید و به این اسناد توجه کنید که تماما در غزه به دست نیروهای ما افتاده. اینجا تصاویر این کتابای اینجا میتونید ببینید، رساله خمینی، نمیدونم قانون اساسی جمهوری اسلامی، تبلیغات شیعه. چرا این کتابا رو بعد ما در غزه پیدا کنیم؟ چون از این طریق میخوان نفوذ پیدا کنن و تأثیر بذارن بر دنیای سنی و تسلطشون اندک اندک جهانی بشه. اینا فکر مردم بیگناه فلسطین نیستن، اهداف خرابکارانه خودشون رو پیش میبرن. شما نگاه کنید مقادیر پولی که اینا رد کردن، نمونه هاست اینجا که فقط شما دارید اینجا میبینید. چیز جالبترش از این طرف ببینید پول مردم ایران کجا میره شما میپرسید؟ بیایید در این گوشه بهتون نشون بدم. چگونه شستشوی مغزی میدن، تأثیر میذارن بر افکار کودکان، بچه‌های بیگناه. ببین کتابای بچگونه، وقتی که ما حرف از کتاب میزنیم برای پرورش فکر کودکان، فکر چیزای جالب، زیبا هستیم. تصاویر اینجا ببینید چجوری دشمن
سازی میکنن از این طریق برای کودکان و نوجوانان. ذهنشون رو ببینید چجوری اینا دارن نابود میکنن که بله تمام یهودیان دشمن هستن، اینا منفور هستن و مقادیر زیادی از این کتاب ها هست، انواع مختلف. در این قسمت هم میتونید نقشه ها و اسناد طرح عملیات رو ببینید که مدت مدیدی قبل از شروع این جنگ اینا روی مسئله کار کرده بودن. اینجور نبوده که صبح 7 اکتبر بیدار بشن بگن یالا ما امروز حمله میکنیم. من میتونم بگم ماها، شاید هم سالها، وقتی که ما فکر میکردیم که دیگه میریم به سوی روابط دوستانه با اینا، فکر میکردیم که بله میشه از یه طریقی با اینا به تفاهم برسیم، حماس در حقیقت در فکر نابودی و این عملیات وقیح خودش بوده. فقط اومدم بگم که برای بقای مجله تصویری سینما رکس نیاز به حمایت شما وجود داره. 3 گزینه: شهروند پرسشگر، شهروند نگران و شهروند سیاسی. این پایین کنار دکمه سابسکرایب که دکمه جوین ممبرشیپ یا همون حق عضویت هست رو میتونید بزنید و عضو بشید و این گونه به بقای مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملی گرایان است کمک بکنید. اینطوری هم فرهنگ سازی کردیم که هزینه یک رسانه رو مردم باید پرداخت بکنن، نه کشورها و دولت‌هایی که به دنبال منافع خودشون هستن. هم سبب بقای مجله تصویری سینما رکس شدید. هیچ گونه اولویت هم نیست، یعنی این گونه نیست که بگم آقا یک سری امکانات دیگر در اختیار کسانی که این گزینه‌ها رو میزنن انجام میدم. نه، فقط بحث حمایتی است که مجله تصویری سینما رکس بتونه بقا پیدا بکنه. یه نکته هم داشت فراموشم میشد، نگو که بعدن این کارو انجام میدم، زمان زیادی ازت نمیگیره، همین الان این کارو انجام بده که بتونیم یک تعاملی داشته باشیم. من تلاش میکنم که برنامه‌هایی با کیفیت بسازم، به چشم، فکر و گوش شما احترام بذارم. شما هم تلاش بکنید که مجله تصویری سینما رکس که تنها سرمایه‌گذار شما هستید تداوم داشته باشه. من شغلی به غیر از روزنامه نگاری ندارم. فردا بعد از طلوع آفتاب این گربه دوباره شیر خواهد شد.